با سلام به محسن نامجو و با سلام به جمع شما که رشک مرا برانگیختید با این نشستن در حلقه موسیقی و موسیقی در علقه شعر و اون صدا که نخستین بار در سفر دومم به قنیه همین دو سه سال پیش از راه دست پرمهری از پشت سر که ضبط صوتی را در روی گوشم گذاشت و صاحب دست که گفت راستی شما این صدا را تا حال شنیدید و من دیدم کسی از ته دل هم دور به من و هم نزدیک به من به اعماق رگ و پی من با یکی از محبوب ترین شعرهای زندگیم گر تیغ بارد در کوی ماه گردن نهادیم الحکم لله با اون صدا همه چیز را فرو می‌ریزد. انگار می‌داند که من بارها در خلوت خود آن شعر را به تنهایی سر دادم به رغم نفرتم از صدای آوازم که گاهی در تنهایی سر می‌دهم و نفرتی نیست که از خود دارم که در تنهایی باز هم می‌خوانم و عیش کردم در راه قنیه و در سراسر راه گوش می‌کردم صدایی را که تک تک می‌شد و بعد خود را جمع می‌کرد و انگار از هر سو می‌آمد و آشنا بود و شتاب داشت و بیگانه بود و انگار می‌خواست مرا سوار نفس خود در میانه اصوات بلند کند و ببرد و حالا یک سر حسادتم که آنجا نیستم مسئله این بود و هست برای من همیشه در هنر جدی مسئله این بود و هست که چطور میتوان قاعده بازی را به هم زد و بازی دیگری آورد که باید خلایق جمع شوند تا قاعده‌اش را به هم بزنم و گاهی چاره نیست این قصه را پیرمرد 85 ساله سالی برای من تعریف کرد که ما همه گمان می کردیم به کلی کر شده آخرین بار که او را دیدم رو به دیوار روی فرش خوابیده بود دختر او دختر خاله همسرم او را بلند کرد و گفت بلند شو دکتر آمده او بلند شد و نشست و بلافاصله گفت و نوار را پیدا کن بگذار دکتر بشنود دخترش نوار را گذاشت و ما همه شروع کردیم به گوش کردن به صدای ساز که همان تار بود مبهوت ماندم که این کر که حرفهای مرا به زحمت میشنود چگونه ممکن است به این دقت به صدای ساز گوش کند وقتی که ساز اوج گرفت و کمی پیش رفت به دخترش گفت همینجا نگهدار و بعد گفت در شهری در اطراف باکو کسی که این ساز از او ضبط شده همین دستگاه را میزد بالای هره 4 بلبل نشسته بودند و در سکوت به صدای ساز انگار گوش میکردند وقتی که نوازنده ساز درست به همین جا رسید که حالا شنیدید یکی از بلبل‌ها خودش را از اون بالا به ساز کوبید و برد قیامتی به پا شد قبط بردن تا حد مرگ بلبل به ساز را تا اون روز کسی نشنیده بود اون 3 بلبل دیگر حول و ولا می کردن جنازه بلبل را به کنار گذاشتن و ساز دوباره شروع شد فکر کردن که قضیه به همین جا ختم شده است وقتی که بلبلی دیگر از آن بالا خواست خودش را به ساز بکوبد ساز زن ساز را هوا رها کرد و بلبل را توی هوا قاپید حیوان نفس می زد ساز زن سر و صورت بلبل را بوسید وقتی که آن دوست قصه نویس من اون ضبط صوت را به گوش من نزدیک کرد من احساس آن بلبل را داشتم و می‌خواستم خودم را به سوی آن صدا به صورتی پرتاب کنم
قاعده را تنها کسی میتواند به هم بزند که خود قاعده ای را صاحب بوده باشد، به او به ارث رسیده باشد، مثل آواز که میراث گلوی بلبل است. و ناگهان قاعده به هم بخورد، چیزی آن سوی خود او، ناموس هنر خود او به وجود آید و احساس کند که باید سرش را از لذت یا از همهمه لذت به سنگ بکوبد. هنر فقط فنا نیست، فنای فناست. و این را کسی داند که قاعده بازی را به هم زند و جمله ای صوتی بسازد، طولانی تر از هر جمله صوتی موسیقایی که در صداهای بسیار خوش و دلنشین شنیده شده و خوانده شده، اما تپش ایجاد کند با قطعه قطعه کردن خود در وسط آن جمله، و آن قطعه قطعه کردن آنی نباشد که با مقیاسات عروض قراردادی و آواز قراردادی آمده است. مرکب خانی این نیست که بحر رمل را چهار نفر بخوانند و چهار ساز همان را با متفرعات از پیش قرار گذاشته شده بزنند. شکستن استبداد وزنی و استبداد صوتی مبتنی بر وزنهای تکرکنی اگر در خود شعر فارسی سابقه نداشت، شعر فارسی در اوجهای خود قدم از ساده اندیشی بحور ساده به سوی تکامل بحور با ارکان مرکب نمی رفت و بعد از آنجا به سوی کوتاه و بلند کردن مصرعها به صورت وزن نیمایی نمی رفت و بعد مرکبهای مرکبتر با قطعات جان شکن شکسته در پشت سر نمی آمد. نگفتن یک چیز کافی است، نه نشان دادن اشیا کافی است. جهان مدام زوال می‌یابد و باز ساخته می‌شود و به شکل‌های دیگر هم ساخته می‌شود. یک عنصر بسیار مهم در موسیقی آوازی نامجو این است که او خود را متکی بر شعر سنتی نمی‌کند و یا سنت را یک پارچه کامل شده و پایان یافته نمی‌بیند. نه تنها به سوی شعر جدید، بلکه به سوی شعر جدیدتر روی می‌آورد و به سوی جدیدترین شعر، یعنی آن چیزی که تا کاملاً قطعه قطعه نشده، تا هنجره کار و روستا و زحمت و تقلا را به نبرد پر صلابت صدایش پیوند نزده و از آن بالاتر همه را با هم نزده، دست بر نمی دارد. او خوانده های دیگران را نمی خواند، نمی خواهد کمی بهتر از دیگری بخواند، نمی خواهد تکرار کند، حتی از اصل بهتر بخواند. او می خواهد زبان امروز را بخواند، شعر امروز را بخواند که هنوز خوانده نشده. او می‌خواهد خودش را بخواند که تعریف نشده. آنهایی را می‌خواند که در تحریرهای کهن نمی‌گنجند، بس که امروزی و جدیدند. این قرائت زبان جدیدی است که حاضر نیست به قواعد بازی کهنه تسلیم شود. شمس مولوی را دو شویه می‌خواند و رسماً به او می‌گفت یا من یا او. کسانی که در این عصر زندگی می کنند، ما در شعر و در خطاب و در موسیقی نان کهن را و کهنه را می خورند و ساز کهن و کهنه را می نوازند، نمی توانند آن باشند که نامجو هست. نامجو از زبان امروز می خواند. گذشته در شعر چراغ راه آینده نیست، گذشته چراغ راه گذشته بود. شعر و موسیقی تاریخ نیستن که با درک گذشته آیندهش بیاید.
شعر روایت را خواه تاریخ باشد و خواه خود روایت، مدام قطع می کند و نفس نفس می زند. موسیقی در کنار اوست. نفس انسان اگر قوی تر از کل عروض جهان نبود، موسیقی جدید و قاعده جدید به وجود نمی آمد. انسان با نفس زنده است، شعر با نفس زنده است. کسی که سینه ندارد هزار سال عروض بخواند باز شاعر نمی شود. عروض و غیر عروض موقعی اهمیت می یابند که نفس آنها را دگرگون کند، که زبان امروز آنها را دگرگون کند. از این نظر اگر موسیقی مبتنی بر عروض قدیم ما را معتاد به گذشته می کند، قرائت دیگری از عروض به صورت جدید ما را به سوی نو می برد. جلو چشم من در خانهش آلن گینزبرگ درست در برابر باب دیلن ساز هندیش را می زد و شعر زوزش را می خواند. مسئله این است، گاهی آدم ناشی متبحرتر از آدم مقلد غیر ناشی است. کسی که زبان ندارد می فهمد که زبان لازم دارد. ما که بزرگ شده ایم و زبان داریم، فکر می کنیم که زبان داریم. نه، تا بچه نشویم مجددن، سه جددن و چهار جددن، دنیا را در هر شعر و در هر موسیقی کشف نمی توانید بکنیم. به همین دلیل کسی که به نامجو گوش می کند حالت خاصی پیدا می کند. موسیقی و شعر در حال تکوین است، در حال شدن است. موسیقی پس از پایان شعر شروع نشده، موسیقی روی شعر گذاشته نشده. چهار نفر ننشستند تا موسیقی را تصحیح کنند که مبادا یکی از ردیف خارج شود. در واقع نامجو ضد اساتید و ضد استاد میزند. استاد او انگار خلقت اوست. هر چیزی که میخواند از یک لعبت درخشان، از لعبت درخشان درون سرچشمه میگیرد. بازی تازه است. یکی ممکن است بگوید آواز را خراب کرده است. اگر آواز تنها با اعتیادات ذهنی من خوانده می شود، از بیخ و بن خراب است. سنت تکرار سنت نیست، انقلاب سنت است که هم سنت است هم انقلاب. و کسی که این ندارد هیچ ندارد و هیچ نداند. زبانه بکش دوست من، حنجرت را میبوسم. به خاطر او من یک شعر و دو تا شعر میخونم تا فقط نشون داده باشم که تا چه حد روحیه ها به هم دیگه نزدیکه. این شعر رو از رمانی که اخیراً نوشتم و به زبان فرانسه چاپ شده ولی هنوز به زبان فارسی چاپ نشده ولی از فارسی به فرانسه ترجمه شده، این شعر رو از اون رمان که اسمش لیلیت هست میخونم. تیکادو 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 تیک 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 تیکادو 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 تیک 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 تیکادو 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 تیک تیک تیکادو تیک تیک تیکادو تیک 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 تیکادو تیک تیک تیکادو تیک تیک تیکادو تیکادو تیک تیکادو تیک تیکادو تیک تیکادو تیک. تو به من ننگو، تو به من ننگو، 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 ننگو. تیک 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 تیکادو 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 تیک تیک تیکادو تیک تیک تیکادو تیک تیک.
این شعر اسمش هست شور لیک شور و در کنار دریاچه‌ای گذاشته گفته شده که در جنوب تورنتوست. حالا که بندری می رخصند این پرنده ها من می گویم ای کلاغی هی و غاز ها همه با هم به آب می زنند این هم بازی است ای کلاغی هی. انگار ویتگنشتاین این بازی را در موجها دیده ای کلاغی هی می گویم هی. من شیر آن شیر خاره را که بریدم می داند که لبهایش هی ای کلاغی هی. لبهایش تنها به شکل متبرم پستانهایم پستان دیگران را می دوشد ای کلاغی هی. بادام سبز انگشتانش باران سکسکه است هی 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 ای کلاغی هی. او تبل می زند به تنهایی هی بر گردی سرین جهان هی ای کلاغی هی و می گذرد در سکوت در بازار خواب مسکران پرنده نپر می افتی هی می پرم می افتم ای کلاغی هی. حلوای آنجا را هی حلوای آنجا را هی حلوای آنجا را بین شاعران خیرات کرده پرنده می پری آنجاها ای کلاغی هی. دریاست زیر سقفش ما میاد با پرنده ماهی داریم آنجا ای کلاغی هی می گویم هی. گردو می پراند از ترق و اش خشخش به سوی من نگی منو می افتم ای کلاغی هی بگذار بی افتم ای کلاغی هی. یک باغ ده نسل میره آهو خورده با پهلوهایش حالا که بندری هی ای کلاغی هی. اینجا نخوابم از آنجا تو آنجا بخوابی از اینجا من و بین ما دیوانه ها همه بندری این پرنده ها هی ای کلاغی هی. طاووس میگذرد از چشمش شب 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 چندین هزار کف زدم بی دست شب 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 ای کلاغی هی. ناسور نمی شود لبش از گفتن رنجیده بوسه می دهد آغوش خانه تیمیز بندری هی ای کلاغی هی. هی هی ای کلاغی هی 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 ای کلاغی ای کلاغی ای کلاغی هی. این شعر رو من از نامجو شنیدم از آواز شنیدم من فقط شعرش رو میخونم. از هوشمی مشروق جان به بهار آغشته منی که موهای خیست را خدایان بر سینه هم میریزند و مرا خواب میکنند یک روزمی که بوی شانه تو خواب میبردم معشوق جان به بهار آغشته منی تو شانه بزن هنگامه منی من دست های تو را با بوسه هایم تک می زدم من دست های تو را در چین دانم مخفی نگاه داشتم تو در گلوی من مخفی شدی سبحانه پنهانی منی وقتی که نیستی من چشمهای تو را هم در چین دانم مخفی نگاه داشتم نهرم کنند اگر همه میبینند که تو نگاه گلوگاه پنهانی منی
آواز من از سینم که برمی خیزد از چین دانم قوت می گیرد می خوانم می خوانم می خوانم تو خواندن منی باران که می وزد سوی چشمانم باران که می وزد باران که می وزد تو شانه بزن باران که می یک لحظه من خودم را گم می کنم نمی بینمم اگر تو مرا نبینی من کیستم که ببینم من نیستم که ببینم نمی بینمم معشوق جان به بهار آغشته منی اگر تو مرا نبینی من هم نمی بینمم آهو که اور روی سینه من می افتد آهو که اور آهو که اور آهو که او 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 که آ او او تو شانه بزن و بعد شیر آب را می افشاند بر ریش من و او روی سینه من او او می افتد و شیر می خورد می گوید تو شیر بیشه بارانی منی منی و می افتد افتادنی که مرا می افتد هنگامه منی هنگامه منی که مرا می افتد آغشته منی معشوق جان به بهار آغشته منی تو شانه بزن اگر تو مرا نخوابانی من هم نمی خوابانم می خوانم می خوانم می خوانم اگر تو مرا نخوابانی من هم نمی خوابانم می خوانم خونم را بلند می کنم به گلوگاهم می خوانم خونم را مثل آوازی می خوانم نهرم کنند اگر همه می بینند که تو نگاه گلوگاه پنهانی منی اگر تو مرا نبینی اگر تو مرا نخوابانی من هم نمی بینمم من هم نمی خوابانمم زانو بزن بر سینم تو شانه بزن پاهای تو چون فرق باز کرده از سر زیبایی به درون برگشته بر سینم تو شانه بزن زانو من پشت پاشنهایت را چون میوه دوغلو میبوسم میبوسم هر پایت را در رخت خواب عشق جداگانه میخوابانم من بیدار میشوی میخوابانم ببین آری ببین تو مرا ببین تا ته ببین زیرا اگر تو مرا نبینی من هم نمیبینمم با وسعت نگاه برگشته به درون به درون برگشته تا ته ببین تو شانه بزن اگر تو مرا نخوابانی من هم نمیخوابانمم نمیبینمم اگر تو مرا حالا بیا تو شانه بزن زانو من هیچگاه نمی خوابم از هوش می روم دیروز رفته بودم امروز هم از هوش می روم افتادنی که مرا می افتد هنگامه منی که می افتد معشوق جان به بهار آغشته منی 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 که مرا می افتد و می روم از هوش می منی اگر تو مرا تو شانه بزن زانو منی از هوش می و